علی سلام یا زینب سلام بنت علی سلام یا زینب. حضرت زینب شاگرد 5 تن بود، 5 تا استاد داشت. پیغمبر، امیرالمومنین، حضرت زهرا، امام حسن و امام حسین، 5 تا استاد. من عذر میخوام این تشبیه رو میکنم حالا برای که وقت تقریب به ذهن بشه. میگفتن اگر کسی تو نجف 2 سال شاگرد آیت الله سلی آقای قاضی میشد به مقاماتی میرسید. 2 سال آیت الله سلی آقای قاضی با همه عظمت سلول ناخن امیرالمومنین هم نمیشه. خاک پای پیغمبره. حضرت زینب 5 تن استاداش بودن و تحت نظر اونها بود. از هر کدوم از این 5 استاد یه صفت گرفت. از جد مطهرشون پیغمبر عقل و درایت رو گرفت، شد عقیله بنی هاشم. فهم و عقل و درایت رو که تو اون سخنرانی که همتون دارید که امام سجاد علیه السلام امامش گفت عمه جان انت بحمدالله عالمتون غیر معلمه، شما دانشمندید که استاد ندیدید، شما از جای دیگری براتون رسیده علم فهم. از پدر بزرگوارش امیرالمومنین شجاعت رو به ارث برد، شجاعت رو به ارث برد. تو مجلس ابن زیاد یه جوان حتی که بیدینی بود. ابن زیاد شاید مثلا حدود 30 سالش بود یا نبود، همین حدود. وقتی اسرا رو وارد کردن که دنبال بهانه میگشت که این تعداد باقی مونده از خاندان وحی رو هم از بین ببره، دنبال بهانه میگشت، شروع کرد زخم زبان زدن به حضرت زینب. شروع کرد زخم زبان زدن. یه جمله سنگینی گفت الحمدلله الذی قتلکم، الحمدلله الذی قتلکم و اکذب احدوثتکم. خدا رو شکر که و فضحکم، و شما رو خدا رو شکر که شما رو مفتضح کرد، مردان شما رو از بین برد و دروغ شما رو آشکار کرد. در مقابل ابن زیاد هر کی میخواست حرف بزنه لکنت زبان میگرفت. حضرت زینب با صلابت فرمود الحمدلله الذی اکرمنا بنبیه محمد صلی الله علیه و آله و سلم و طهرنا من الرجس تطهیرا انما یفتضح الفاسق و یکسب الفاجر و هو غیرنا. خدا رو شکر که پیغمبر از ماست، خدا رو شکر که ما رو جز به خاندان مطهر قرار داده که از هر آلودگی پاکیم. میدونی کی مفتضح شد؟ انما یفتضح الفاسق. فاسق مفتضح شد. آدم فاجر هستش که دروغ میگه و هو غیرنا، اون ما نیستیم، شماییم.